خب بچه‌ها، ما برای دوختن یه همچین پیراهن نخی خیلی خوشگلی به 2 متر و 80 پارچه نخی احتیاج داریم. میتونید برید از این پارچه فروشیایی که پارچه‌های ارزون میفروشن 2 متر و 80 پارچه نخی بگیرید. ارزشون هم 145 تا 150. چند تا رنگ مختلفش رو بگیرید برای خودتون بدوزین، تو تابستون بپوشین، لذت ببرین، انقدر که راحت و خنکه. ببینید، من اول از طول تا کردم شد یه مربع، بعد دوباره تا کردم از قطرش به شکل یه مثلث در اومد. از مثلثم، گوشه مثلثم 15 سانت میام پایین و یه برش میزنم. خب بعد دوباره از همون گوشه مثلثم به اندازه 140 سانت میام پایین. ببینین اینجا گوشه مثلثم رو میذارم، 140 سانت رو میام مثل یه کله قندی 140 رو از نقاط مختلف میام پایین و پایین کار رو برش میزنم. اگر در نهایت باز با این لباس رو دوختین دیدین پایین کارتون میزون نیست، یه بار دیگه میزونش کنین، چون پارچه نخیه و وقتی کلاش هم میبری ممکنه یه مقدار بالا پایین بشه، ولی در عوضش انقدر خنکه که هر بار تو تابستون بپوشینش کلی منو دعا میکنه. ببینید این سمت کار یه دولای بسته و یه دولای باز بود. من اون دولای بسته رو هم باز میکنم که به هم 4 تا لایه باز به هم بده. یکی از قسمت ها رو که به عنوان پشته میذارم کنار، قسمت جلوی کار رو باید یه مقدار یقه رو بازتر کنید. از قسمت دولای بسته 3 سانت میرم پایین و دوباره گردی یقه رو میزنم که یقه جلو یه مقدار نسبت به یقه پشت بچه‌ها بازتر و پایین تر بیاد. ببینید به این حالت دور تا دور یقه رو اندازه میزنید هر چقدر که هست. ببینید مال من الان 60 سانتی متر شده، مال شما هر چقدر که هست در نظر میگیرید که بتونیم بعداً یقه ببریم. برای بریدن یقه از همون قسمت پارچه که مونده یه مقدارم انحنا داره بهترین قسمت بریدن یقه است. تا کردم 2 لا، الان در از 4 لا پارچه من بچه‌ها 33 سانت من اومدم داخل، باز 16 سانت هم عرض یقم رو در نظر گرفتم. حتی یه مقدارم کج‌تر در مثل زوزنقه میبرم. چرا؟ چون یقه بالا یعنی انتهای یقه میخوام برگرده بریزه به سمت پایین. 16 سانت بریدم، یعنی در اصل 2 تا تیکه به من داد. ببینید شبیه زوزنقه است، مستطیل نیست. 16 سانت در 66 سانت. ببینید 2 تا لایم رو میذارم رو هم که به شما نشون بدم کجاها رو باید دوخت بزنید. از ابتدای یقه 2 سانتی متر دوخت میزنید، 27 سانت تا 30 سانت بستگی به بازی حلقه‌ای که دوست دارید باز میذارید، دوباره دوخت میزنید هر دو سمت کار. ببینید اول یه 2-3 سانت برای قسمت یقه که میخوام وصل کنم دوخت میزنم، بعد دوباره باز میذارم اون 27 سانت تا 30 سانت رو، ادامه کار رو دوخت میزنم تا پایین کار. بچه‌ها انقدر راحت دوختنش که حتی اگه خیاطی هم بلد نباشین در از 4-5 دقیقه میتونید بدوزید. برای همین میگم چند تا رنگ مختلفش هم میتونید برای خودتون بدوزید. برای دور حلقش اون سمتش که ترکیه که هیچی. ببینید من تا میزنم از لبه کار به اندازه 1 سانت دور تا دور حلقه رو میبرم. نمیخواد اصلا نوار آری و اینا هم بدین، چون یه لباس راحت تو خونه ایه که میخواد خیلی سریع آماده بشه. ببینید من دور تا دور قسمت حلقه رو با فاصله 1 سانت از اون سمتی که ترکیه دوخت میزنم جا برای آستینم یا حلقم در اصل ایجاد بشه که بتونم بازون از اونجا خارج بشه. برای سمت دیگه کار که ترکی نداره اول سردوزش بکنید. ببینید به این حالت این حلقه من شد. برای سمت دیگه کار اول سردوزش بکنید کار رو و بعد دوباره همین کار رو انجام بدید، یعنی 1 سانت برگردونید کار رو و دوخت بزنید. به همین سادگی دور تا دور حلقتون رو دوخت زدید. حتی اگر بخواید نوار آری هم بدوزید میتونید، ولی ما چون داریم ساده ترین شکل ممکن رو آموزش میدیم دیگه نوار آری دوزی هم نمیخوایم بکنیم. وگرنه شما اگه بخواید میتونید نوار آری بدوزید، یا اگر پارچتون مونده چین بدین دور این قسمت حلقه بذارید، خیلی خوشگل میشه. ولی این ساده ترین و راحت ترین شکل ممکنه دوخت این کاره. ببینید من دور تا دور این حلقه رو هم باز با فاصله 1 سانت دوختم که جای حلقه یا همون بازمون باشه. هر دو سمت حلقمون رو دوختیم. میریم سراغ یقه. اون 2 تا زوزنقه‌ای که بریده بودیم رو یه سمتش بزرگتره یه سمتش کوچیک‌تر. اول درزاشون رو میدوزیم جدا جدا بچه‌ها. 2 تا بود دیگه، یه درز خورده بود، درز رو میدوزم از هر 2 تا تیکه. بعد بیاریم این 2 تا رو بذاریم روی هم، دور تا دورش رو بدوزیم که بشه یقه کار ما.
یقه هم میتونید ندید به کارا، میتونید به عنوان مثلا دور تا دورش رو نوار آریب بدوزید و اصلا یقه هم به کار ندید. من الان 2 تا دارم، ببینید یه سوزنقه‌ای دارم که درزش رو دوختم، یکی دیگه هم همینطور میارم این 2 تا رو میذارم داخل هم دیگه. از اون سمت کار که بزرگتره، یعنی لبه یقم قراره باشه، دور تا دورش رو دوخت میزنم، خب که بتونم برگردونم کار رو به این شکل. بچه‌ها من یه مقدار یقم رو از دور گردن لباسم بیشتر در نظر گرفتم. علتش اینه که میخوام یه پلیای شستی ریز بدم که ریزش بیشتری داشته باشه. شما میتونید همون اندازه دور گردنتون در نظر بگیرید، میتونید اصلا فقط نوار آریب بدید دور گردنتون، یقه ندین. میتونید اصلا یه نوار مثلا 4-5 سانت درست بکنید که بعد گره بزنید، ولی مال من یقه است، برم اتو میزنم و بعد میارم به دور یقه کارم وصل میکنم. نکته این که درز رو حتما بندازید به وسط پشت کارتون. خب دوم این که بچه ها موقعی که قراره این یقه رو دوخت بزنید به کار اصلی، درزتون باید روی کار باشه، به سمت روی کار. چرا؟ چون دوباره یقه از بالا قرار ریزش پیدا کنه بیاد پایین، اون درز داخل میمونه، دیده نمیشه. ببینیم من الان یقه و قسمت دور گردنم رو دارم به هم دیگه میدوزم، اون قسمتش که باز بود رو آوردم به هم دیگه دوختم و چون من یقم رو یه ذره بیشتر گرفتم یه پلیای کوچولوی ریز شستی هم میدم. شما میتونید بیشترم نگیرید چون ما از رو آریب بریدیم کار رو و به راحتی اون ریزشی که میخوایم پیدا میکنه. دور تا دور کار رو میدوزم و بعدم میبرم دور تا دور کار رو بچه‌ها سردوز میکنم. اگر سردوز نداشتید هم میتونید نوار آریب بدید دور کار رو، چون دور گردن دور یقه است تمیز دوزی بشه. ببینید من به این حالت دوختم و بعد برمیگردونم یقه رو به این حالت برگشت پیدا میکنه یقه من. این از قسمت یقه من. برای دور کمرش هر چقدر دیگه پارچه مونده، یعنی دیگه پارچه رو واقعا تهش رو دیگه در آوردم. ببینید مستطیل های بریدم به عرض تقریبا 10-12 سانت دیگه. گوشه هاش رو مجبور شدم بچه به این حالت کج ببرم که توی طرح پارچه قاطی بشه، دیده نشه. به هم دیگه وصل میکنم که به من یه نوار بلندی بده، بتونم به عنوان کمربند ازش استفاده بکنم. بعد برمیگردونم سمت رو پشت و میدوزم. یه تیکه کار رو کافیه که باز بذارید که بتونید این نوار رو برگردونید به سمت رو و بعد اتو بزنید و به عنوان کمربند استفاده کنید. بچه‌ها این ساده ترین و راحت ترین روشی بود که شما میتونستید یه پیراهن نخی برای تابستون بدوزین. از نظر سایزی هم با این سایزی که الان ما دوختیم تا سایز بچه‌ها 46 هم جواب میده، چون الان قسمت بازو رو که خودتون باز میذارید هر چقدر که بخواید. فقط تنها جایی که ممکنه براتون تنگ بشه دور سینه است. اگر احساس کردید که سایزتون بزرگتره و میخواید دور سینه‌تون بچه‌ها بیشتر باشه، اون قسمت 15 سانت اولیه بود، اون رو بیشتر بیایید پایین. این هم نتیجه کاری پیراهن خیلی خیلی راحت و خوشگل که برای تابستون میتونید بپوشید و استفاده بکنید. یادتون نره با لایک و کامنتاتون به هم انرژی بدین، مخصوصا یه سریاتون که دائم با لایک و کامنتاتون به من انرژی مثبت میدین. ممنونم ازتون، خیلی دوستتون دارم. تا آموزش های راستی حتما توی کامنت ها برام بذارید که از این آموزش های سریع بدون الگویی دوست دارین یا نه، تا من بهتر بدونم.